خوش اومدید به ایالت کلرادو، اولین ایالتی که اومدیم توی سفر بین ایالتیمون این سری توی آمریکا و اینجا مهد کوههای راکیه. این دفعه سفر بین ایالتیمون بیشتر سمت ایالت‌های جنوبیه. بعد اینجا قراره بریم تگزاس و از اونجا ادامه بدیم به اکثر ایالت‌های جنوبی آمریکا رو با هم دیگه ببینیم. ولی سر راه گفتیم اول بیام کلرادو که مدت‌ها بود دوست داشتیم ببینیم و فرصت نشده بود و این دفعه به دعوت دو تا از دوستای عزیزمون اومدیم که کلرادو رو بالاخره ببینیم، اونم توی فصل زیبای پاییز و رنگای زیبای پاییزی. الان هم اومدیم توی یکی از گرونترین و لوکس‌ترین شهرهای کوهستانی آمریکا که اونم توی کلرادوه. اسم ایالت کلرادو هم به معنی رنگیه تو زبان اسپانیایی. اینجا اصلا کلا قبلا جزء مکزیک بوده که راجع به این قضیه هم تو این ویدیو صحبت می‌کنیم و همچنین شهرهای اصلی و معروف این ایالت دنور و بولدر رو با هم می‌بینیم و این مناطق کوهستانی زیباشو. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید و سابسکرایب هم کنید که بعد اینجا میریم تگزاس و بقیه ایالت‌های جنوبی آمریکا. بزن بریم. کلاً هم ایالت کلرادو قبل از سال 1845 جزء مکزیک بوده. صدای آهو چجوریه؟ کنسرتایی که تو دنور برگزار میشه محلش رد راکه. افراد پولدار از خارج از ایالت پاشم میان اینجاها خونه ویلایی میخرن. مقامات ایرانی هم اونجا حتی خونه داشتن، شاه و خانواده‌اش هم اونجا. بسیار بسیار خوشمان آمد. از کله پزی اینجا براتون رونمایی میکنم. ببینید در همه سایزا کله داریم. حالا از این به بعد خواستیم پس بریم سوئیس، میایم کلرادو. اگه ادعاشون درست باشه. درسته؟ میگن درسته. این شهر یا این ایالت نیایید اگه واقعا براش برنامه‌ریزی نداشته باشید. یکی از مهمترین جاذبه‌هاش دستشوییشه. یه روز معمولی تو بولدری که اصلا معمولی نیست. واو. شب رسیدیم به ایالت کلرادو، اولین ایالت توی این مسیر رود تریپمون توی آمریکا. اومدیم شهر دنور. دو تا از دوستان خیلی خوبمون که از دنبال کننده های کانالمون بودن بهمون پیام داده بودن که میزبانمون شدن و یه برنامه خیلی باحالم برامون چیدن که قراره کلرادو رو بهمون نشون بدن توی چند روز. برنامه‌ریزی این قسمت از سفرمون رو کامل سپردیم به میزبانای عزیزمون که از اول تا آخر قسمت کلرادو رو قراره ببرن بگردوننمون. الان باهاشون آشناتون میکنیم و اینجا هم خونه با صفاشونه که البته توی فصل بهار و تابستون خیلی سرسبزتره ولی فوق العاده جای با صفاییه که یه ذره بیرون شهره. و آصفه جون و علیرضا جون خوش اومدید. امیدوارم براتون خاطره ساز شه این قسمت. مرسی از شما. قد مهربون بودن. از دیشب کلی غذای خوشمزه‌ای برامون درست میکنن. دوباره امروز و هر روز هی بهشون زحمت دادن. برای امروز هم که یه پیتزای مشتی قراره بزنیم. البته اینو بگم همه کلرادویی‌ها مهمون نوازن. هر جا میرفتن همین اتفاق میفته. دم شما گرم. از همین لحظه میریم برای گشت و گذار این سفر. بچه‌ها آماده این همه؟ بله. الان امروز جمعه است دیگه، از بعد از ظهر شروع کردیم چون که تا همین بعد از ظهر من داشتم کار میکردم و بچه‌ها هم که داشتن زحمت آشپزی و اینا میکشیدن. حالا دیگه میریم که مسیر رو شروع کنیم. براش تعجب بود. صدای آهو چجوریه؟ آهو زنونه است، آهو مردش والا یه آهو تو ژاپن دیدیم صدای توتی میداد.
اینم پرچم آمریکا و پرچم کلرادو و رسیدیم به ابتدای مسیر این پارک، راکسبورو استیت پارک. علیرضا جون میخوای توضیح بهم بدی راجع به این پارک راکسبورو؟ مرسی بابت این شانسی که به من دادی تا اینجا رو براتون تعریف کنم. والا اینجا یکی از نقاط زمین شناسی خیلی مهم تو آمریکاست، برای اینکه پیدایش رشته کوه راکی از اینجاها بوده دیگه. در واقع ما به این صخره‌ها میگیم رد راک و تقریبا 30-40 مایل از این صخره‌ها ما در کنار شهر دنور داریم. قضیه رد راک چیه؟ رد راک در واقع اون شکلی به وجود اومده که چند صد میلیون سال پیش این پوسته قاره‌ای آمریکا اومده و اینجا اومده بالا و در واقع باعث پیدایش این شکل زیبا شده. شهاب سنگ خورده؟ شهاب سنگ بالاتر یه جایی هستش که کنسرتایی که تو دنور برگزار میشه محلش رد راکه که خیلی هم معروفه. حالا بگو قضیه جوراسیک پارکش چیه؟ بله، ما به این منطقه در واقع لوکال منطقه بهش میگن جوراسیک پارک، برای اینکه توش چند تا استخون دایناسور پیدا کردن مثل تیرکس و اینجور چیزا. به خاطر همین مردم لوکالی که اینجا زندگی میکنن به اینجا میگن جوراسیک پارک. الان کجاست اون اسکلتا؟ الان اسکلتا تو موزه هستش، داخل موزه همین راکسبورو پارک هستش. میشه رفت؟ بله، بریم ببینیمش. میتونیم بریم ببینیم. ما آخرش سعی کردیم بریم موزه خود این پارک ولی بسته بود. ولی بعداً فهمیدم که در واقع دوتا موزه‌ای که اکثر فسیلای دایناسورایی که توی این نواحی پیدا شدن و میشه توشون دید، یکی موزه تاریخ طبیعی موریسونه و اون یکی موزه طبیعت و علوم دنوره و یه پارک دیگه همین اطراف هست به اسم دایناسور ریج که یه سری از فسیلا و ردپاهای دایناسورا رو هنوز میشه از نزدیک دید. در ضمن از شکل این صخره ها هم که نگاه کنید بهمون گفتن که میلیون ها سال پیش اینجا زیر آب بوده. حالا اینکه دقیقاً قبل از حضور دایناسور یا بعدش بوده رو باید تحقیق کنیم ببینیم کی بوده. حالا اومدیم بلک هاک که بالای کوه یه ساعتی راه داشتیم با بچه‌ها اومدیم و اینجا در واقع 70-80% مالیات کازینوهای کلرادو رو در میاره و جزو تاپ 5 توی آمریکا هستش از نظر تعداد کازینو، به خاطر اینکه بالای 20 تا کازینو اینجاست. بریم حالا با همین شهر رو ببینیم، توش قدم بزنیم و یک کم هم بازی کنیم. اینجا الان بزرگترین کازینوی شهر رو می‌بینیم که اسمش هست مونارک و می‌خوایم بریم داخلش رو ببینیم. و قبلش خواستم داستان جالب ایالت کلرادو رو براتون تعریف کنم و اینکه چجوری اصلا اینجا تبدیل شد به لاس وگاس کلرادو. و خیلی جالبه که بدونین اصلا کلا شکلگیری ایالت کلرادو به شکل امروزی که میشناسیمش از همینجا شروع شد. اول از همه رونق این شهر بلک هاک و که منجر شد اصلا به شکلگیری شهرهای اصلی کلرادو که دنور و بولدر هستن از کشف طلا شروع شد. وگرنه قبل سال 1858 9 که اینجا طلا کشف شد اصلا شهرهای دنور و بولدر که شهر اصلی کلرادو وجود نداشتن و شهر سنت لوئیس که قدیمی ترین شهر کلرادو هست تنها شهری بوده که سکنای مثلا ثابت داشته قبل از اینکه این دوتا شهر به خاطر کشف طلا افتتاح بشن. و کلا هم ایالت کلرادو قبل از سال 1845 جزء مکزیک بوده ولی خیلی کم جمعیت بوده. حالا داستان این که این ایالت‌های این طرف همه اومدن از مکزیک رسیدن به آمریکا رو توی ولاگ تگزاس قرار توضیح بدیم، چون که کل این ماجرای این معامله بین آمریکا و مکزیک و جنگ بین آمریکا و مکزیک از تگزاس شروع شد. اونجا جای مناسب تریه برای این داستان، ولی حداقل اینجا بهش اشاره کنم که بعد از این جنگ و انتقال کلرادو به آمریکا یه سری افراد اومدن اینجا ساکن شدن که دنبال منابع بگردن و محض اینکه اینجا طلا کشف شد یهو کلی آدم هجوم آوردن، شروع کردن به ساخت و ساز. اولش از حالت خیمه شروع شد، بعدش گسترش پیدا کرد به ساخت و ساز یه شهری همین بالا که اسمش شد بلک هاک. خود اسم بلک هاک هم در واقع اسم یکی از رؤسای قبایل بومیای اینجا بوده که حتی بومی خود کلرادو هم نبوده، بومی ایلینویز بوده. حالا یه جوری اسمش از طریق مهر چاپی اومد رسید به اینجا و اسمش اومد موند رو این شهر. بعدش اینجا اومدن معدن زدن و اون پایین‌تر دنور رو تأسیس کردن که به عنوان محل در واقع بازاری باشه که این طلاها رو ببرن پردازش کنن و بفرستن به جاهای دیگه. و یه قطار ساختن از همینجا به سمت منابع. نقش این قطارا این بوده که فقط بیاد این منابع و چیزای لازم رو برسونه به خود معادن
و از معادن طلاها رو بیاره اینجا. حالا این داستان شکل‌گیری اولیه بلک هاک و دنور بود، ولی بعدن که دیگه این معادن از رونق افتادن، تکنولوژی‌های جدید اومد، دیگه این همه نیروی کار لازم نبود برای استخراج طلا، یه ذره اینجا کلا از رونق افتاد. حالا دنور که تبدیل شد به یه شهر خیلی پر رونق و حالا از طریقای دیگه بالاخره اقتصادش چرخید، ولی این شهر بلک هاک خیلی دیگه از رونق افتاده بود و هیچ سودآوری نداشت، سوت و کور شده بود و برای اینکه بیان رونق رو به اینجا برگردونن و همچنین دیگه بودجه نگهداری این ساختار تاریخی شهر رو بالاخره از یه جایی به دست بیارن، اومدن طبق رأیگیری که توی ایالت کردن تونستن قماربازی رو توی این شهر و 2 شهر دیگه ایالت مجاز کنن و از این طریق یهو شروع کردن به ساخت و ساز کلی کازینو و به خاطر همینه که تو این شهر که راه میری یا با ماشین میای همینجوری گله به گله کازینو میبینی، چون که جز معدود جاهای توی ایالته که قمار کردن و کازینو زدن مجاز شده و از همین طریق واقعا تونستن رونق رو برگردونن به اینجا و دیگه بتونن اون نقش تاریخی که این شهر توی تشکیل ایالت کلرادو داشته رو هم بتونن ازش حفاظت کنن. البته اینم بخوام اضافه کنم بهش، اینجا در واقع هایسترین بلندترین کازینو توی کل جهانه. ارتفاع اینجا خیلی بلنده، تقریبا 1600 متر از دریا بالاتره و اینجا رو یه جاذبه دیگه ای کرده. چه جالب، از مالزی هم بلندتره کازینو مالزی؟ بله، اینجا کل شهر رو منظورم. و این شهر واقعا تو هایستر اینجا درست شده، بلندتر اینجا، مرتفع‌تر اینجاست. به خاطر همین اینم به یکی دیگه ویژگیاش اضافه کرده. دیگه اینم جز 5 شهر پر رونق قماربازی توی آمریکا. بابا دست درد نکنه، قهوه گرفتیم. چقدر اینجا واقعا آدم حس می‌کنه اومده لاس وگاس. بعد جالبش اینه که قهوه و اینا رو دیگه سرو نمی‌کنن، خودت میتونی بری اونجا هر چی بخوای از نوشیدنی و قهوه و نوشابه و اینا برداری. حالا شهر بولدر هم که اون یکی شهر اصلی کلرادوه، داستانش به همین قضیه ربط داره. بعد از اینکه میان اینجا و دنور رو تأسیس میکنن برای اینکه بتونن از منابع طلایی که اینجا بوده استفاده کنن، یه سری منابع دیگه هم یه ذره شمالتر بوده، نزدیکتر به بولدر امروزی، که میان این بولدر رو به عنوان دروازه رسیدن به اون یکی منابع تأسیس میکنن. ولی خب اون شهر بولدر به اندازه دنور رونق پیدا نمیکنه و میان توش دانشگاه تأسیس میکنن و تبدیل میشه به مرکز علمی ایالت کلرادو. سال 1879 اینا دانشگاه کلرادو در بولدر رو تأسیس میکنن که الان یکی از بهترین دانشگاه‌های آمریکاست. از همون موقع شهر بولدر هم میشه یکی از مراکز علمی آمریکا، هم تبدیل میشه به یه مقصدی برای تعطیلات پولدارای دنور. یه قطار میزنن از دنور به بولدر و پولدارا میرن اونجا پولاشون رو خرج میکنن و همین هم باز به رونق شهر بولدر و به رشدش کمک میکنه. و حالا اگه وقت بشه تو این سفر شهر بولدر رو هم میریم میبینیم. فعلا که هنوز دنور رو هم ندیدیم، ولی بعد اینجا میریم که جمعه شب باحال شهر دنور رو ببینیم. قسمت شهر قدیمیش بوده، اولد تاون. ببینید حتی عکساش هم گذاشتن که خونه ها به چه شکل بوده قدیما. باحال، شکل قدیمی بافت قدیمیش اینجا کشیده، بتونی مقایسه کنی با الانش. ولی خب می‌بینی خیلی از ساختمونا همین سبک امروز دارن که میشه اینجا تو اولد تاونش دید. هنوزم خیلی از این در واقع ساختمونا دست نخوردن، فقط نماشون چیز شده، یعنی با همون دیزاین قدیمشون موندن و کاربریشون عوض شده. یعنی شاید قبلا مهمانخونه بوده واسه کسایی که تو معدن کار میکردن، الان تبدیل شده به کسایی که دارن داخل این کازینوها کار میکنن. اینجا هر سوراخ سنبه‌ای که پیدا کردن، حتی خونه‌های کوچولو رو هم اینجوری نگاه کنین اومدن توش دستگاه گذاشتن و به شکل کازینو درش آوردن. اینقدر ازش درآمد دارن که دیگه براشون میصرفه. این چه بار رستوران تم باحالی ساختن اینجا. خب من میخوام یه جاذبه دیگر رو توی بلک هاک بهتون نشون بدم. از کله پزی اینجا براتون رونمایی میکنم. ببینید در همه سایزا کله داریم، فقط روزای جمعه ساعت 5 صبح، یادتون نره.
مگولی و به مناسبت هالووین یه خیابون هم درست کردن، خیابون هالووین دیستریکت که از این وسطش رد بشیم تا برسیم به اون روستا. وسط خیابون یه آسانسور. میگه آسیبیه این ور پسر خلافکاره. این فرانکشتاینه. پیرزن زنجیری میزنه. جلو. چقدر باحاله، یه گرگ توشه. این همون گرگینه است که شب و ساعت 12 و پاره میکنه گرگ میشه. اگه بمالی خوش شانسی میاره. بعد میره اینا میمالن میرن قمار میکنن میبازن. خیلی کازینوی خسته ایه. در ضمن کلی هم از این اتوبوسا گذاشتن اینجا که کاملا رایگان میبرنتون از این کازینو به اون کازینو. الان داره میره به اون کازینو. این چیزی که برای من جالبه اینه که انقدر خیابونا خلوت بود ولی اینجا داخل کازینو شلوغه. یعنی تمام مسافرایی که اومدن اینجا مستقیم اومدن سراغ دستگاه ها و میزای قمار برای شرط بندی و قمار. این یکی کازینویی هم که آخر از همه اومدیم ببینیم اسمش آمریستاره. این یکی دومین کازینوی بزرگ این شهره که از لحاظ ظرفیت تعداد اتاقای هتل حتی از اون مونارک هم بیشتره. مثلا این 530 تا اتاق داره، اون 516 تا، ولی خب اون از لحاظ تعداد اسلات ماشینا و یعنی دستگاه‌های قمار و فضای کازینوش خب خیلی بزرگتره. ولی این خیلی طرح جالبی داره، اینجوری دایره‌ای شکله و تزیینات و آسمون قشنگی داره که یکم حتی بیشتر آدمو یاد لاس وگاس میندازه. اینجا هم مثل لاس وگاس بالیز داره. البته بالیز وگاس جدیدن اسمش شده هورس شو. از یه درش رفتیم تو، از اون یکی درش اومدیم بیرون. فقط هر جا میریم یه دور باید آیدیامونو چک کنن، یه دستبندی مهری چیزی بزنن. میگم فکر کنم تا به ماشین برسیم یه ستایی از اینا جمع کردیم. خب یه سیستم نیومدن بذارن که آقا این برای بالای 21 ساله هاست دیگه، یه دونه رستن بذارن برای همشون دیگه. یه دونه داشتی و همه نشون بدی وارد شید. به طرف میگفتم اینو، برگشت گفتش که نه ما از همه کازینوها هم بعدشون میاد. اون خب بعدشون میاد چه ربطی داره 21 سالگی که دیگه به هم اعتماد ندارن دیگه. اون یکی آیدی تو چک کنه، این یکی قبولش نداره. از مسخره به خدا. ما هم دیگه گفتیم حالا که اینطوره از بیرون میریم یخ حاضریم تو سرما بمیریم ولی دیگه اینقدر آیدیامونو نیاریم بیرون. میبینم که اینجا هورس شو هم داره، یعنی هم بالیزو داره که قبلا تو وگاس اسم هورس شوی امروزی بود، هم خود هورس شو. برگشتیم به اینجایی که ماجرا رو ازش شروع کردیم، میریم توی این کازینوی مونارک و دیگه میریم سمت مرکز شهر دنور. اینجا تمام این دستگاه‌های قهوه و چایی و کاپوچینو و حتی نوشابه هاش هم مجانیه. همینجوری گذاشتن که میای تو کازینو از امکانات استفاده کنی. صلواتیه، مجانی چیه؟ صلواتی اوکی. Everybody seems to know that I'm the one who crossed the line and they got me lost. Everybody says the same. تازه حالا با ماشین اومدیم قسمت اولد تاون واقعی. اینجا دقیقاً جاییه که خیلی کازینوهای کوچولو موچولو وجود داره. اونایی که همه توی معادن و اینا کار میکردن از اینجا شروع کردن و بعد دیگه اون کازینوهای بزرگتر رو اون پایین که رفتیم بعد از این تازه زدن. اینجا خیلی قدیمی تره. چقدر هم خوشگله. منتها دیگه ما پیاده نمیتونستیم بیایم دیگه، همه رو با ماشین
بالاخره اومدیم مرکز شهر دنور و اومدیم اول از همه ایستگاه تاریخی یونین رو ببینیم. خیلی معروفه، بریم داخلش رو بهتون نشون بدیم و بگیم که چرا انقدر این ساختمون مهمه توی دنور. پیش به سوی یونیون استیشن، یکی از جذابیت‌های دیدنی داونتاون دنور. اولین جاییه که اومدیم توی داونتاون که میگن خیلی معروفه. داخلش که بریم پر رستوران و کافی شاپ و دیگه واکینگ ایریاهای خفنه. Thank you so much. کلا همونطور که قبل‌تر گفتم، قطار و ریل قطار نقش مهمی داشت توی تاریخ شکل‌گیری کلرادو. همون موقع که میومدن با قطار لوازم مورد نیاز رو میبردن سمت معادن و طلاها رو میآوردن سمت دنور، بعدش از دنور به بولدر قطار زدن. واسه همین کلا قطار نقش مهمی داره. این ایستگاه قدیمی ترین ایستگاه هم نقش تاریخی مهمی توی شهر داره. واسه همین الان دیگه تبدیل شده به یه جاذبه توریستی با کلی رستوران و چیزای دیدنی. آره، الان مثلا اونجا یه دونه باره، اینور رستورانه، اینور گل فروشیه، همینجوری چیزای جالب و مغازه‌های مختلف داره و یه جای خوبی شده برای دور همیای مردم. اینا می‌بینین که کلی قطار هم همچنان اینجا فعال میره و میاد. ایستگاه قطارش همچنان کاربرد ایستگاه قطار رو هم داره. چقدر قطار خوشگلیه. یه بار و رستوران هم این ورش داره. عجب ماشین عجیبیه. حالی میکنه، بازشو میپسنده. به به. خب کجا آوردیم ما رو الان؟ من آوردمتون تو قلب کلرادو، یعنی دانتان دنور. به به. اومدیم توی قسمت زنده مرکز شهر ببینیم جمعه شب اینجا چه خبره. چه باحاله اینو ببین. مجسمه‌های نمکی. همین خیابون وارد این قسمت که بشین صدای آهنگا میاد دیگه. اینجا یه کلاب خیلی معروف داره، با بچه‌ها داریم میریم که کلاب زیرزمینی هم هست دیگه. اسمش گوسته. زیرزمینی ها رو نرفتیم انگار. بچه‌ها مثل که یه جای دیگر در نظر دارن. اول میریم اونجا، بعد اگه خوب نبود میایم گوست. اینجا چه خبره؟ وایب باحالی داره. ساعت 9 شب یکم زوده واسه کلاب. یه ذره الان کلاب اختصاصی شده برامون. سلامتی. تو کلاب اختصاصی خودمون. کلاب اختصاصی داریم. من واقعا نمیدونم این وندینگ ماشین چی داره میفروشه. از علف گرفته تا بگا بوق، کورنن چیکن. خدا میدونه اینا چیه. ایالت کلرادو اولین ایالتی بوده توی آمریکا که ماریجوانا یا همون گل توش آزاد شده، وید. برای همینه که این وندینگ ماشینا رو یه چند جایی دیدیم که خیلی راحت دارن توی پابلیک ملای عام گل میفروشن. البته حالا اینجا تو کلاب یه آیدی چک کرده ما اومدیم، ولی بازم همجوری جالبه که گذاشته اونجا داره میفروشه. کم کم دیگه اینجا هم داره شروع میشه و زنده تر میشه. اینم از آقای دیگه. برگشتیم همین کلاب گوست که اولش دیدیم ببینیم اینجا چه خبره. چه اسرائیلی گذاشته بود دم درش. قشنگ تم هالووینیه، رعایت کرده. اینجا چی بود؟ اینجا چه خبره؟ شطرنج چیدن، الان همه فقط دارن میرن
کلاب و بار هیچکی نمیاد بشینه، احتمالاً شارژ میکنه شطرنج بازی کنن مردم. بار باحالی بود اینجا، همینجوری تمام باراش بغل هم شلوغ و باحاله. این یکی چقدر باحاله، یکی خیلی خوبه. بریم تو بچه، بریم داخل اینها تا ما برسیم به اون بروبریه 1000 جا قراره وایسیم. یکی دیگه از ویژگی‌های دنور اینه که بهش میگن پایتخت کرافت بیر که فکر کنم میشه آبجوی دستساز آمریکا و توی این شهر بزرگترین فستیوال آبجوی کل آمریکا برگزار میشه اوایل اکتبر هر سال. ما اواخر اکتبر اومدیم اونو از دست دادیم، ولی به جاش اومدیم که حداقل یکی از معروف‌ترین مراکز آبجوی خونگی یا دستساز یا مایکرو بروئری، در واقع جای کوچولویی که آبجو تولید میکنن و ببینیم. ما اومدیم اینجا که یکی از معروف‌ترین بروئری‌ها بود و بهشون گفتیم که معروف‌ترین آبجوتون چیه، یعنی محلی ترین آبجوی دنور و کلرادو چیه، که طرف گفتش که ما تخصص خاصی نداریم، همه مدل آبجویی رو تو خود کلرادو تولید می‌کنیم و اینجا هر کدوم بخوای میتونی بگیری. منم دیگه گفتم استاوت رو بگیریم. استاوت این آبجوهای خیلی تیره است که طعم مثلا قهوه یا شکلات تلخی مدلیا میده. دیگه به سلامتی شما، الان می‌نوشیم. سلامتی. غذا هم گرفتیم. امروز پا شده اومدیم یکی از شهرک‌های اطراف دنور رو ببینیم که کلی خونه‌های بزرگ و خونه‌های ویلایی منشن‌تور توش وجود داره که جدیداً اطراف دنور مثلا توی کوههای راکی ماونتن خیلی از اینا ساخته شده و حتی یکی از جاذبه‌هایی هست که افراد پولدار از خارج از ایالت همیشه میان اینجاها خونه ویلایی می‌خرن. به خاطر همین ما هم اومدیم که این جنبه از ایالت رو ببینیم. حالا علیرضا جون می‌خوای یکم بیشتر راجع به این شهرک خاصی توضیح بدی؟ خب ما امروز توی راونا هستیم. راونا یه شهرکیه که ساخته شده برای کسایی که میخوان واقعا به کوه دسترسی داشته باشن راحت. 2 دقیقه میتونن اینجا کریک‌های زیادی داره، جای پیاده روی داره و همچنین 10 دقیقه تا 40 دقیقه تا بهترین پیستای اسکی که تو آمریکا هستش میتونن از اینجا بهش به راحتی در واقع برسن اونجا و یه مکانیه که در واقع درست کردن برای تمام افرادی که توی کشور یا خارج از کشور دوست دارن که واقعا ورزش‌های زمستانی رو انجام بدن یا علاقه به کوهستان داشته باشن. به خاطر همین این شهرک‌سازی توی منطقه به نام راکسبرو یا نزدیک به رد راک کلرادو درست شده، به خاطر اینکه هم جذابیت‌های کنسرت‌هایی که توی رد راک برگزار میشه رو میتونن داشته باشن و هم میتونن اینجا سرمایه‌گذاری کنن و از این فضا و از این اتمسفری که خودتون میتونید ببینید لذت ببرن. همچنین میتونن خیلی راحت‌تر برن به امکاناتی که در 20 مایلی اینجا هستش، داونتاون هستش استفاده کنن. البته اینجا تمام امکانات هستش، ولی در واقع میشه گفت یکی از یونیک ترین مناطق آمریکاست که شما میتونید ماونتن رو، این کوهستان رو در نزدیکی دانتان داشته باشی، شهر داشته باشی و هم میتونید دسترسی خیلی خوبی به مرکز تفریحات کوهستانی کلرادو داشته باشی که حتما شما دیدید بلک هاک یکی از اونجاها بود. آره، در ادامه میریم سمت ویل که اون قسمت کوهستانی و زیبا و معروف کلرادو رو هم ببینیم. خب بریم یکی از این خونه‌ها رو ببینیم. حالا توی جاده اومدیم یکی از جاذبه‌های سر راهی به اسم تاینی تاون. ریل قطارش رو نگاه کن، اومدن ماکت یه شهر کوچولو موچولو رو ساختن. ای بابا بستنش مثل این که، ولی خب هنوز از بیرون میشه دیدش. اینجا اینجوری بوده که میتونستیم قطار اجاره کنیم، بلیت قطارش رو بگیریم و بریم حتی تو بالاهای کوه هم ببینیم. اونجا خونه‌های کوچولو داره، اونا رو هم بتونیم ببینیم. اینجا الان یه گلخونه است، اونور یه بانکه، اونور مثلا یه هات داگ فروشی بود، اونور اتاق اجاره میدن. خیلی باحاله. حالا اصل
هدفش اینه که آدم بره کنار این خونه‌ها وایسه وقتی عکس میگیره شبیه غول بشه، ولی خب حالا ما این کارو نمیتونیم بکنیم. خیلی طراحی خونه‌هاش قشنگه. نگاه الان توی کوهش حتی معدن هم داره. نگاه معدن کوچولو درست کردن داخل کوه. خیلی با نمکه. Never spoke a single word of love, but I know this. I wanna give you my all night long, all night long. I don't know the softness of your kiss, but I imagine in every dream I dream all night long. توی جاده ایم داریم میریم سمت منطقه ویل، یکی از معروفترین جاهای توریستی کلرادو و ببینین چقدر مناظر قشنگه. هی وسط راه وای میسیم که این مناظر رو به خودمون ببینیم، یکم استراحت کنیم و به شما هم نشون بدیم. پاییز زیبای کلرادو دیگه. فقط فکر کنم 1-2 هفته دیر اومدیم. تمام این درخت‌ها دیگه یک ریخته تا الان 17 اکتبره. مسیرمون رسیدیم به شهر آلما که مرتفع ترین شهر توی کل آمریکاست و مثل خیلی از شهرهای دیگه که توی این ولاگ براتون گفتیم توسط جویندگان طلا این شهر تأسیس شده. ببین اینجا هم خودش نوشته highest incorporated town کل آمریکا، ولی نکته‌ای که باید توجه کنیم اینه که این مرتفع ترین تاونه و یه تفکیکی هست بین تاون و سیتی که توی فارسی این تفکیک وجود نداره. مرتفع ترین سیتی آمریکا یه شهر دیگه است به اسم لیدویل که اونم تو همین راکی ماونتن که الان داریم میریم، تو همین منطقه کوهستانیه، نزدیک اینجاست ولی تو مسیرمون نیست. اون لیدویل مرتفع ترین سیتیه، ولی جالبه که این تاون تعریفش توی دستور زبان رسمی یه شهریه که کمتر از 2000 تا جمعیت داشته باشه و شهر بالای 2000 تا، ولی این تفکیک خیلی جاها مرزش خیلی مشخص نیست. مثلا توی صحبت‌های عامیانه خیلی وقتا می‌بینیم که شهرهای بزرگ رو حتی به اسم تاون خطاب میکنن. مثلا آهنگ میامی یا ویل اسمیت رو اگه شنیده باشین میگه Oh I love this town. یه شهر بزرگی مثل میامی رو به عنوان تاون خطاب میکنه، ولی خب توی دستور زبان رسمی این تفکیک وجود داره و این شهر آلما که الان از وسطش رد میشیم مرتفع ترین تاونه. این شهر خوب شلوغه. اسمش چیه اینه کی؟ اسم این شهر بریکن ریجه. بریکن ریج خیلی محبوبه. مثل اینکه اینم تو مسیر ویل دیگه. اگه اینجا انقدر شلوغه ویل دیگه باید خیلی خفن تر باشه نه؟ آره معمولا همینطوره، ولی اینجا هم باحال بود. اینجا یه ذره لوکال تره ولی ویل بیشتر لاکچری تر و بیشتر ساختمونا و هتل‌های بین‌المللی اونجاست. انقدر هممون کیف کردیم با جو اینجا، اومدیم پارک کردیم گفتیم بریم یه قدمی بزنیم. سردم هست بالای ارتفاعات. همون یه لباسی پوشیدیم این مثلا چند لایه من الان 3 لایه، بچه‌ها یه 2-3 لایه همینجوری پوشیدیم که بتونیم فقط تو این شهر قدم بزنیم و بدو بریم برسیم به هتلمون رو بیافتیم تو جکوزی. چی بود دوباره اسم شهر رو بگو، من که یادم رفت. اسم شهر بریکن ریجه. بریکن ریج مثل بریکینگ بد ولی بریکن ریج. میگه پیمنت ایز نات ریکوایرد. بریم فری پارک. چقدر عالی. پارکینگمون هم مجانی در اومد. کی باورش میشد. بسیار بسیار خوشمان آمد. مغازه‌ها، بوتیک‌های نقلی، این ور خیابون، رنگ‌های مختلف، ساختمان‌های قشنگ. خیلی کیف داره راه رفتن اینجا. حتی سرماش هم میچسبه نه؟ یکم نمیچسبه؟ فکر نکنم. بابا ببین آخه این علمیه. سرما تو بدن آدم دوپامین ترشح میکنه، بهت حال میده، ولی باید متعادل و ملایم باشه. اومدیم تیستینگ روم که بچه‌ها اینجا آبجو بزنن و ببینید چقدر این تیستینگ روماش هم وایب خوبی داره. نگاه. بس. سلامتی.
طعمش خیلی خوبه. کلا من ویسکی میخورم ناخودآگاه اول یه لحظه ماهیچه‌ام اینجوری میشه، بعد باز منقبض میشه، بعد درست میشه. Little sweet, little spice. This bottle just took us home Best Finished Bourbon at the World Whiskies Awards in London last year, and it's what we make our old-fashioned cocktails with at our bar just 2 miles north of here. Oh nice. Thank you. Cheers. واقعا اینجا تو این سرما فقط میتونی اینجوری خودتو گرم کنی. ولی واقعا تو سرما بیشتر میچسبه. واقعا جای همه خالیه. جاتون خالی. بهتر اینجا واسه ویسکی زدن همینجا. نوش. حالا اومدیم یه دونه کافی شاپ محلی پیدا کردیم. معمولا تو سفرامون خیلی دوست داریم هر جا که میریم یه کافی شاپ خیلی محلی پیدا کنیم و بریم اونجا بشینیم. حالا بچه‌ها که رفتن آبجو بخورن، من و آسی با شدیم اومدیم این کافی شاپ فراپچینو و لاته گرفتیم. ببین چقدر جالبه. صندلیاش هر کدوم یه مدله. خیلی خوشم میاد از این حالتهای کوزی با نمک محلی خسته. اینجا معمولا خیلی قهوه هاشون خوبه. یه وقتی که شعبه های یه کافی شاپ زیاد میشه معمولا کیفیتش هم میاد پایین. رفتیم قهوه محلی فراپچینوی محلی گرفتیم. خوشمزه ها. آره محلیه، طعمش فوق العاده است. چی همه میرن استارباکس؟ نه بهتره. واقعا. Yeah. Nice mustaches. Wow. What's the occasion? I'm getting married. With Oh. I missed my mouth. Man. Why do it? Enjoy your time. Nice to meet you. Thank you. بالاخره رسیدیم به شهر زیبای ویل در کوهستان‌های کلرادو لابلای راکی ماونتن. بچه‌ها دمتون گرم که تا اینجا اومدیم با هم. حالا بریم برای اصل قضیه. و جاده‌ش هم چقدر حال داد نه؟ خیلی جذاب بود. خیلی مخصوصا اون مزاره و اون درخت‌ها و اون اسبا و گاوا اصلا خیلی دیدنی بود. آره. رودخونه. راننده بودم. راننده بیشتر حال. موسیقی هم که حسابی حال داد. نگاه این وسط پرچم سوئیس هم گذاشتم ببین. چه باحال. بعد سیل اومده اصلا. اینا سیل اومده 50%. چقدر خوشگله این تیکش. اینجا یکی از محبوب ترین مقاصد اسکی هستش توی آمریکا. همینطور که میبینید خیلی سبک خونه ها و ریزورتاش به سبک اروپاییه. انگار اومدی اروپا. خیلی جذابه نه؟ آره واقعا جذابه اینجا. حالا الان که ما توی پاییز اومدیم، زمستون اگه بیای دیگه اینجا همه به قصد اسکی اومدن. کلا هدف سفر فرق داره. من خودم این فصل الان راضی ترم چون هوا ملایم خوبه ولی زیباییش هم سر جاشه. این میدون ساعتش هم نگاه کنید بالای ساختمون 2 تا دره که سر ساعت 12 ظهر کینگ و کوئین ملکه و شاه از داخلش در میاد. مجسمه دیگه حالت کوکوه، ساعت کوکوه. چه باحال. یه کوکو هم میزنه. خیلی معماریش قشنگه اینجا. چقدر تر و تمیزه. کف کردم. یکی در حال خنده مرده. این اسکلت یه دایناسور واقعیه که اینجا پیدا کردن. خندان هم بوده. خیلی خوشحال. معلومه قشنگ یه عمر با عزتی داشته. خب واقعا
واقعا این خیلی خوبه که وقتی بیاید یه جایی آپشن‌های مختلفی مثل نمیدونم مجلات و نمیدونم سرگرمی و نمیدونم ریال استیت برای خود این شهر که اسمش ویله، مجلات مختلف اینجا به صورت رایگان برای همه گذاشتن که بتونن ازش استفاده کنن و چی بهتر از این؟ چی واقعا بهتر از این؟ من این چی نمیتونم تصور کنم. ما چقدر چیزیم فرهنگی هستیم. مجلات چون خیلی اهل مجله. چه باحاله، چه باحال ست شده این مجله. خیلی خوب شده. یه چیزی بگو بذار قانشم تا نتونن جلوی رفتنت مانشم. واو چه میدرخشه. واقعا دیگه چی از این بهتر؟ یه دونه ایستگاه دیگه واسه روزنامه و مجلات. به به به. و همش مجانی. همش مجانیه. خدای شکرت. خدای شکر. ما که نفهمیدیم الان ما اومدیم سوئیس یا هنوز تو آمریکاییم، ولی واقعا اینجا آدمو یاد زرمت و نمیدونم شهرهای مختلف سوئیس میندازه. حتما ولاگ زرمتمون رو اگه ندیدین ببینین چون فوق‌العاده زیباست اونجا. آره ویدیوهای خلاصه کل سوئیس هم ببینین توش هست. این اتوبوس‌ها ویل شرقی و غربی رو به هم دیگه وصل میکنن که دیگه مسافرها راحت بتونن بدون دردسر و دغدغه جابجا بشن بین قسمت‌های مختلف شهر. حالا اینجا رو ببینین، وای اصلا هر چی تو این شهر راه میریم هی بیشتر و بیشتر ما رو غافلگیر میکنه و کرک و پرمون میریزه. اینم پلیسای زحمتکش شهر که امنیت رو برقرار میکنن. بچه‌ها اینجا زیادی قشنگه، چیکار کنیم؟ همینجا ما مستقر بشیم. همین وسط تخت میشینیم. بشینیم دور و برمون رو فقط تماشا کنیم. حذفش چی کنیم. از این بهتر؟ اتوبوساش آره اون موقع پرسیدی چی از این بهتر؟ این. آها این از اون بهتر. آره. وای عالیه، خیلی خوبه. این یکم آدمو یاد فیلمای کره ژاپنی میندازه این قسمتش. انگار درخت‌ها رو انگار اپیلیدی کردن. چقدر نرمه. ببین روشون پر چشمه ها بچه‌ها، درخت‌ها رو دیدین؟ روش پر چشمه. این دیگه کیه؟ چه برای خودش لش کردن اینشتین. چه باله. حالا از این به بعد خواستیم پس بریم سوئیس، میایم کلرادو، هم ارزان‌تر هم نزدیک‌تره دیگه. نگاه کن تازه بارای بی‌تربیتی هم داره. ببین اینجا الان رسیدیم به تلکابین اسکی دیگه. تو فصل اسکی که بیای از اینجا ملت میرن صف میبندن میرن بالا، از تمام اینجاها اسکی میکنن. چقدر این درخته روش نقش چشم و ابرو داره. چه چشماش واقعا با کیفیت و واضحه. مثلا با دست کشیدن. آره. لباساشون جالبه. اومدیم این رستوران آلمانی و تازه کباب هم داره تو منو. ولی خب آلمانیه، شنیدم داره. خیلی آلمانی کبابیه. کبابی آلمانیه.
بچه هم 2 تا آبجوی نیم لیتری گرفتن که فکر کنم مال اورگان بود داره یا آلمانی بود. آره هم آلمانی بیر داشت هم اورگانی، ولی اینا چون آی پی ای هیزی می‌خواستن مال ایالت اورگان رو گرفتن. خیلی بده ها بچه، شما میاین کلرادو، بعد میاین جای قسمت سوئیسی، بعد میاین رستوران جرمنی، بعد وقت آی پی ای اورگان رو میگیری. دیگه ما شرمنده شدیم جلوی کلرادو، ولی خب کباب هم گرفتن. آپشنای نیم لیتری هیچ کدومش مال کلرادو نبود، مال آلمان و اورگن بود، مجبور شدیم. آره. حالا بزن سلامتی. آبجوی اورگانی، رستوران آلمانی توی شهر سوئیسی و توی کلرادو. دیگه چی؟ غذا کباب گرفتن. اینجا پر ریزورته. امشب قراره اینجا بمونیم و الان هم می‌خوایم آماده بشیم بریم جکوزی. خب بریم داخل اتاق هم ببینیم چجوریه. بریم اتاقو ببینیم. آره اتاق کینگ نداشتن احتمالا. دیگه اشکال نداره دیگه همینه که هست، ولی کوچیکه تختاش. این قشنگ سویته دیگه، سویت داریم. اوکی خب خوبه. پس شما هم طبقه بالا میبینین و ما میبینیمتون جکوزی. حالا بریم دستشوی همش هم ببینیم. خوبه اینجا، یه لاج 4 ستاره است و قشنگ همه چی هم داره دیگه. خیلی ترتمیزه، من که خوشم اومد. 2 تا طبقه مختلف خلاصه افتادیم. آماده شیم بریم جکوزی. آقا امشب جکوزی دست خودمونه، اختصاصی اوردر گذاشتیم، همینو برداشتیم. بفرمایین داخل. دم در بده. تازه اینجا رو ببین، من اسپیکر آوردم از کالیفرنیا، قراره آهنگ بذاریم و بریم داخل. بچه‌هامون دارن بازی میکنن، کف بازی میکنن، آدم برفی میسازن. خیلی عالی. یه هویج فقط بیاریم بذاریم دماغش هم درست کنیم. چقدر خوبه. اینجا آتیش هم داریم. به به عالی. گرمه، یعنی تا میایم تو آب دوباره باید بریم بیرون. خیلی گرمه، ولی خوبه که اختصاصی برای خودمونه. تازه طرف میگفت هتل کامل سول‌اوته ها، ولی جکوزیش فقط ما 4 تا. الان اومدیم بار شیک داون که نزدیک هتلمونه و موسیقی زنده داره. بیدار شدیم که بریم سمت یکی از بزرگترین چشمه‌های آب گرم دنیا. الان صبحونه‌مون رو توی این هتلمون می‌خوریم و بچه‌ها قرار گذاشتیم اینجا ساعت 9 و بعدش دیگه بریم که این چشمه‌های آب گرم هم یه سری بزنیم و بریم بیفتیم توی آب.
بین جاده ببین کجا وایسادیم. کجا آوردیم اونایی رضا؟ حالا اینجا نزدیک گلین‌وود اسپرینگه، به خاطر همین دیدیم خیلی منظره قشنگی داره. کلرادو ریور هم کنارش رد میشه. جای همه خالی. اومدیم که یه منظره قشنگی داشته باشیم به این رودخونه معروف کلرادو که یکم هم راجع بهش صحبت کنیم همینجا. این قطاره از در واقع از شرق آمریکا میره به غرب آمریکا. این رودخونه کلرادو خیلی رودخونه معروفیه و جز طولانی ترین رودخونه های آمریکا هم از جز 5-6 تای اوله و از 7 تا از ایالت های آمریکا رد میشه، از وایومینگ و یوتا و کلرادو و نیو مکزیکو و آریزونا و نوادا و کالیفرنیا و در نهایت هم میرسه به کشور مکزیک. یعنی آخرش هم باید بریزه توی خلیج مکزیک ولی خیلی سالا حتی به اونجا نمیرسه. دلیلش اینه که این رودخونه آب شیرین 40 میلیون نفر رو تامین میکنه و بعضی سالا که خشکسالی یکم بیشتر باشه قبل از اینکه حتی بریزه به خلیج مکزیک توی خود آمریکا تمومش میکنن با سد و نمیدونم برداشت و استفاده‌ای که ازش میکنن دیگه اصلا به مکزیک نمیرسه. این با اون که اسمش کلرادوه مثل ایالت کلرادو ولی همونطور که گفتم از خیلی ایالت‌های دیگه هم رد میشه. منشأ اسمش همون زبون اسپانیاییه که کلرادو به معنی رنگینه ولی تو زبون اسپانیایی بیشتر به معنی رنگین به رنگ قرمز استفاده میشه چون که اکثر جاها بستر این رودخونه به رنگ قرمزه، به خاطر همین اسم کلرادو رو روش گذاشته بودن و خود ایالت کلرادو هم باز منشأ اسمش همینجاست که به خاطر همین رودخونه و بستر قرمزی که داشته و همچنین سنگای صخره‌های قرمزی که سر تا سر ایالت پیدا میشه اسم ایالت میشه کلرادو. هرچند که تو خیلی ایالت‌های دیگه آمریکا مثل یوتا و آریزونا و نوادا هم همین پدیده قرمزی رنگ دیده میشه و همین رودخونه هم ازشون عبور میکنه. خیلی جاها تو این رودخونه میرن رافتینگ میکنن. گرند کانیون معروف نوادا توسط همین رودخونه تراشیده شده میلیون ها سال پیش. اونجا هم باز یه دریاچه هست توی آریزونا به اسم لیک پاول که اونم باز منشأش همین رودخونه هست. یه دریاچه خیلی معروفه که توش قایق سواری میکنن و اطرافش هم باز توی همین رودخونه کلرادو رافتینگ و اینجور کارا میکنن و خلاصه خیلی رودخونه پرکاربرد و معروفیه توی این قسمت‌های غربی و میانی غربی آمریکا. یه نکته آخر هم اضافه کنم که هووردم نوادا که یه سد خیلی معروف نزدیک لاس وگاس که خیلی از کسایی که میرن لاس وگاس میرن به این سدم سر میزنن چون از نظر مهندسی خیلی ساختار جالبیه. اون هووردم هم باز جلوی همین رودخونه کلرادو قرار گرفته. حالا اومدیم چشمه‌های آب گرم گلن‌وود که به ادعای خودشون بزرگترین چشمه‌های آب گرم دنیاست. هرچند که بزرگترین چشمه‌های آب گرمی که خود بستر شناش استخرش هم توسط طبیعت درست شده باشه توی مجارستانه ولی اینا خب خود استخرش ساخت آدمه ولی آبش کاملا از چشمه تامین میشه. از اون لحاظ بزرگترین چشمه آب گرمه. در ضمن ورودی این چشمه آب گرمش نفر $38 حدوداً $40 ولی اگه توی این هتل بخواید بمونین، هتلی که روبروشه و مال خود همین هات اسپرینگه، ورودیش هم براتون رایگان میشه ولی خود هتل هم یکم گرونه، تقریبا شبیه $250. بوی گوگرد زد بالا ها. بزن بریم. اینا هم صاحبای اصلی همین چشمه آب گرم گلن‌وودن که نگاه کنین اکثرشون سرخپوستا بودن یا در واقع همون بومیای آمریکا. مثل که این چند وقته که بچه‌ها نیومدن این قیمتش از $38 شده $51. واو چقدر زیاد. پس حالا اون هتل میارزه دا. اما آماده ایم که بریم توی بزرگترین استخر چشمه آب گرم دنیا شنا کنیم اگه ادعاشون درست باشه. درسته؟ میگن درسته. امروز هم دیگه انقدر که روزهای قبلی آبجو خوردیم دیگه امروز اومدیم با نوشیدنی‌های انرژیزا بله بدون الکل داریم روزمون رو سپری میکنیم. سلامتی. سلامتی. سلامتی شما. اینجا رو ببین. برامون صندلی هم گذاشتن که زیرش حالت جکوزی داره، قلقل میزنه. تا یه دونه خالی شد پرید لم بدی قشنگ چرت بزنی.
قسمتش آب یخه، میری توش که وقتی زیاد گرم شدی بری قشنگ ریست شی. این طرف هم آبش خنکه ولی از اونوری گرمتره. چطور بود؟ درد داشت. درد 10 ثانیه میشمردم بعد دیگه سریع فرار می‌کردم. آقا چالش داریم برای حسین و علیرضا. ببینیم میتونن این 1 دقیقه رو اونجا نوشته که بین 30 ثانیه تا 5 دقیقه خوبه که بمونید توی آب یخ. ساعت هم گذاشته. چطوره؟ داریم میمیریم. یخه. وای واسه تحمل کن میتونی. یک. الان میشکنم. میبینی چقدر درد داره؟ خیلی درد داره. نمیاین بیرون دیگه؟ درد دارم. برو تو اکسل برو. میبینی چقدر اینجا بیشتر میچسبه حالا؟ به نظرم گرم میاد. آره دقیقه. الان از آب گرم گلنوود اومدیم بیرون و توی شهر گلنوود داریم رانندگی میکنیم. بریم برای ادامه مسیر. بچه‌ها دمتون گرم. چه حالی داد؟ آره خیلی خوش گذشت. جای همه خالیه. جای همه خالی. دیگه تو جاده ایم داریم برمیگردیم سمت دنور و حالا یه مقصد دیگه هم هنوز برای امروز داریم. گفتم که حالا که اومدیم ویل رو دیدیم، اطرافش رو دیدیم، یه اشاره هم بکنیم به اسپن که اون یکی مرکز اسکی خیلی معروف کلرادو و خب ما دیگه تو این سفر وقت نداشتیم بریم، اون خیلی هم دورتره. البته فرودگاه خودش هم داره که بهتر اونایی که میخوان برن اونجا مستقیم اصلا پرواز کنن به فرودگاه اسپن. ما الان چک کردیم از لس آنجلس مثلا پرواز بود در حد $250 $300 رفت و برگشت که خیلی خوبه. از خیلی شهرهای دیگه هم پرواز داره. ولی به هر حال خواستیم برای کامل بودن اطلاعات یه مقایسه کلی از اسپن و ویل که رفتیم دیدیم بکنیم و حالا یه سری تصاویرش هم توی همین صحبتامون شما ببینید. خب علیرضا نظرت چیه؟ خودت تو که جفتش رفتی چجوری مقایسه می‌کنی اسپن و ویلو؟ والا من به همه پیشنهاد میدم هر دو تا شهر رو برن حتما، چون واقعا هر کدوم یونیک، هر کدوم به هر حال جذابیت خودش داره. ولی من بیشتر مثلا از دیدگاه من ویل رو میپسندم به خاطر اینکه خیلی شرایط رو مهیا کردن. هتل‌هاش جوریه که میتونی باشون کنار بیای، میتونی هتل مناسب خودتو پیدا کنی. اما اسپن به خاطر قدمتی که داره قدیمی‌تر هست. توی اسکی اونایی که اسکی رو خیلی علاقه دارن بیشتر محبوبه به خاطر نوع پیستاش که اونجا هستش و البته مرتفع‌تر هم هستش. ولی خب فاصلهش مثلا با خود شهر دنور یه ذره دورتره، تقریبا یه 45 دقیقه بیشتر باید درایو کنید از سمت دنور میخوام برم. کم تا 1 ساعت. بلکه 1 ساعت داره، شاید هم بیشتر. فرودگاه داره و خیلی دسترسیش به خاطر همین معروف تر شده که دسترسیش به تمام نقاط آمریکا بهتر شده و البته سلبریتی‌ها دیگه اونجا همشون خونه دارن. حتی بخوایم برگردیم به زمانهای خیلی قدیم، مقامات ایرانی هم اونجا حتی خونه داشتن. شاه و خانواده‌اش هم اونجا برای خودشون ویلا داشتن و همچنان نمیدونم الان دیگه مالکیتش برای کیه، ولی بسیار معروف است و تمام اروپا اونجا رو میشناسن. یکی از قطب‌های اسکی توی کلرادوه و البته آمریکاست. آره حالا کلا هم برای اسکی ویل از لحاظ تنوع پیستایی که داره که برای تمام گروه‌های سنی و درجات مختلف حرفه‌ای بودن هست کامل‌تره. اسپن خب خیلی ارتفاع و شیبای خیلی خفنی داره که خب اونایی که خیلی دنبال ماجراجویی و آدرنالین بیشترن اسپن بیشتر به دردشون میخوره مثل اینکه، و اینکه کلا گرون‌تر هم هست دیگه اسپن. بله اسپن واقعا شهر خیلی گرونی هستش. اگه بخواید اونجا رو چیز کنید باید خیلی زودتر از این حرفا باید اونجا رو بوک کنید و واقعا برنامه سفرتون رو برای اونجا بچینید. اما ویل خدا رو شکر این قابلیتش خیلی بیشتره، آپشن خیلی هم خانوادگی تر از محیط ویل. و البته اینم بگم واقعا پایتخت اسکی در آمریکا اینجاست. ما شهرهای دیگه ای هم نرسیدیم بچه‌ها برن اونجا رو ببینن. مثلا یه شهر دیگه ای هستش که آب گرم مخصوص به خودشو داره و اون شهر پیستایی که باهاش پرش میکنن اون خیلی معروفه. و اسم شهر رو الان خاطرم نیست ولی اسم آب گرمش استرابریه. کلا آب گرم تو این نواحی خیلی زیاده. چشمه‌های آب گرم الان نقشه رو باز می‌کنم همینجوری تو مسیرم نگاه می‌کنم پر ریزورت‌های چشمه‌های آب گرم
گرمه. حالا ما بزرگترینش رفتیم دیگه به عنوان نمایندگی تمام این چشمه‌های آب گرم یکیش رفتیم دیدیم، ولی خب تعدادش خیلی زیاده. حالا اونایی هم که میخوان بیان میتونن تحقیقات خودشونو بکنن، شاید یکی دیگه‌شو بیشتر دوست داشته باشن ولی یا بیا به برنامه‌شون بیشتر بخوره، ولی در کل اینجا پر چشمه‌های آب گرم. ریزورت‌های زیادی هستش اینجا. البته برکندیش خودتونم توی قبل‌تر فیلم گرفتن، بچه‌ها توضیح دادن. برکندیش مال لوکال در واقع، برای ما خود کلرادویی هستش. ما میریم اونجا برای اینکه خیلی به ما نزدیک‌تره، خیلی به هر حال خیلی دسترسی‌های زیادتری نسبت به اینجا داره. اینجا هم همه چی داره ولی اون به ما نزدیک‌تره، قیمتش ذره پایین‌تره، پیستای ارزون‌تری داره. شما خود اونایی بله و البته وینتر پارک که ما اونجا المپیکو داشتیم الان، اون هم برای خودش داستان خودشو داره که بیشتر بچه‌ها میرن اونجا تیوبینگ میکنن، یعنی اونم فان خودشو داره و همچنین جالبه. وینتر پارک جاییه که المپیک رسمی المپیک زمستونه اونجا برگزار شده. پس چرا تو مثلا اسپن برگزار نشده؟ چرا اون به اندازه اسپن معروف نیست وقتی اینقدر خوب بوده که تونستن مثل اینکه اون زمین‌هایی که اونجا حالا ترتیب و تهیه‌اش دادن با استانداردهایی که مثلا برای المپیک بوده فقط ساخته شده. ولی اینجا مثلا پیست‌های مختلفش مثلا هر بخش فرقه و استاندارداش مثلا فرق میکنه نسبت به اونجا. مثلا بیشتر طرفدار این مثلا با اون طرفدار بین‌المللیش یه چیز دیگه‌ایه، یه تعریف دیگه. شهر اصلا روی چیز دیگه‌ای ساخته شده، برای دلیل خاص خودش ساخته شده. به خاطر همین وینتر پارک رو معمولا واسه بازی‌هایی که زمستانی شما اون شهر رو دارید، ولی این شهرهایی که الان بچه‌ها اسمشون رو بردن داریم برای بازی‌های زمستانی، اما نه به اون زمین‌هایی که اونجا هستش و اونجا تخصصی‌تره در واقع. خب حالا که داریم گپ میزنیم این سوال ازت بپرسم، شما که دارین دنور زندگی میکنین به نظرت مزایای دنور نسبت به ایالت‌های دیگه‌ای که برای ایرانی‌ها ممکنه جذاب باشه چیه؟ مزایای زندگی تو دنور که برای خود شما جذاب ترش کرده؟ و حالا اگر هم از چیزی شاکی هم هستی که تو اول از همه این شکایتمو میگم که خیلی گرونه. این شهر یا این ایالت نیایید اگه واقعا در واقع براش برنامه‌ریزی نداشته باشید. دیگه باقی چیزها واقعا لذت می‌برید. از دانشگاه‌ها گرفته، کالج‌ها گرفته، نوع شهرسازی، حتی شهرسازی که در واقع درست شده. این شهر خیلی اصولیه. این شهر یعنی دنور و کلرادو. شهرهای کوچیکش واقعا هر کدوم جاذبه گردشگری خودشو داره که الان خودتون دارید می‌بینید و رفتیم دیدیم. ما مثل این شهر کم نداریم. مثلا تلورای داریم، یه شهر دیگه هستش اسمش حالا نمیدونم درست گفته باشم، اون هم برای خودش ریزورت‌ها و نمیدونم ریورهای مختلف داره، رودخونه‌های مختلف داره. ما اصلا در مورد رفتینگ اینجا صحبت که ما مسابقات قایقرانی داخل، به خاطر اینکه آب‌های خروشان واقعا کم پیدا میشه شما مگر اینکه نزدیک این فرانت رنج باشید، یعنی کنار راکی ماونتن، کوهستان‌های راکی باشید. اگه اهل ورزش باشید، اهل کوهنوردی باشید، دریاچه‌های متعدد داره، شما میتونید تو دریاچه‌ها برای خودتون تفریحاتی که توی دریاچه هست رو داشته باشید و از همه جذابتر بازی‌های زمستانی، ورزش‌های زمستانی هستش. شما میتونید همه این پکیج رو فقط در یک ایالت داشته باشید. باقی داستان هم در واقع اون جمعیت ایرانیایی که داخلش هستن، 99% جمعیتی که داخل اینجا دارن زندگی میکنن ایرانی‌ها همه فارغ التحصیلای دانشگاه‌های خود کلرادو هستن که بعدن کار پیدا کردن، بعد دیگه به هر حال تشکیل خانواده دادن یا دارن به هر شکلی دارن زندگی میکنن اینجا و این واقعا این قضیه رو جذاب کرده. البته آب و هوای اینجا 1 ماه یا 2 ماه سردتره ولی آب و هوای خشکی داره. دقیقاً یه آب و هوایی که واقعا مناسب هر ورزشی است. شما خیلی راحت میتونید اینجا زندگی کنید. جالب، من داشتم میخوندم که دنور 300 روز در سال هوا آفتابیه. یعنی از جایی که از کالیفرنیا هم که معروف به آفتابی بودن حتی بهتر، از طرفای اورنج کانتی و سن دیگو و اینا حتی بیشتر روز آفتابی داره. برای خودم خیلی جالب بود. به خاطر همینه که الان جدیدن خونه‌هایی که میسازن، بیلدرها هستش خونه رو میسازن، همشون به سولار مجهز هستن. یعنی به خاطر این طولانی بودن آفتابی که در این شهر هست، این برنامه هم اینجا اکثرا خودشون خونه ها برق خودشون رو تامین میکنن. شاید اینم یکی دیگه از مزیتاش باشه. و البته جمعیت خونگرم مردم آمریکاست که واقعا هر جا میری با محبت، با لبخند شما رو اینجا به هر حال میزبانی میکنن، پذیرایی میکنن. یه سلام علیک کوچیکم به یک لبخند ختم میشه و اینم یکی دیگه از جاذبه‌اش که میتونم بهتون بگم.
آره مثل اینکه حالا بچه‌ها میگفتن مردم خود آمریکایی‌ها اینجا خیلی مهربونن. من خودم هم دیدم مثلا ماشین داریم رد میشیم دست تکون میدن بای بای میکنن، چیزی که مثلا ما تو کالیفرنیا حتی نمیبینیم که دیگه تو ماشین داری میری طرف برات دست تکون بده بای بای کن. تو پیاده چرا؟ حالا تو کالیفرنیا دیگه فرهنگی هست که همه به هم لبخند میزنن، یا حتی حال احوال ممکنه بپرسن از کنار یکی رد میشی، ولی دیگه تو ماشین در حال رد شدن برام خیلی جالب بود. این دیگه تو کلرادو یه لول دیگه بود. اینجا دیگه ما یاد گرفتیم اینجوری اصلا همدیگه رو نمیشناسیم، ولی یه سلام علیک ماشینی داریم در واقع، یه فرهنگ ماشینی که اینجا همه جا جذابش کرده واقعا. آره ولی واقعا هم خیلی مردم خوشرو بودن تا جایی که من دیدم. و حالا البته من خودم برام خیلی کم پیش اومده که احساس کنم یکی داره به طور مخصوصی مثلا نجات پرستی میکنه، یعنی یه جوره متفاوتی با هم رفتار میکنه که احساس کنم مثلا حالت طرف ممکنه نجات پرست باشه. خیلی برام کم پیش اومده، حتی تو ایالت قرمز هم خیلی حسش نکردم، ولی خب اینجا باز احساس میکنم که انرژی خیلی مثبت تری آدم میگیره از مردم. والا من فکر میکنم یکی از دلایلش که مردم انقدر شاد هستن اینجا به خاطر اینه که خیلی اهل ورزش هستن. اینجا همه به یه نوعی خودشونو دارن مشغول میکنن، یه سری با ورزش‌های زمستانی، یه سری با کوهنوردی، یه سری با پیاده. برای اینکه اینجا واقعا یکی از اون صخره‌نوردی اینجا زیاده، بچه‌هایی که اینجا صخره‌نوردی می‌کنن به هر حال خیلی کم نیستن و یکی از دلایلش اینه که جمعیت اینجا که دور و بر مثلا کلرادو 6 میلیون نفر هستش، شاید بهت بگم شاید 50%شون همچنان همشون به یه نوعی به ورزش علاقه دارن یا دارن یه ورزشی رو دنبال میکنن. ما اینجا از خود دنور تا اعماق کوهستان‌های کلرادو جاهایی داریم که یعنی در واقع ما بهش میگیم کریک یا مسیرهای پیاده روی داریم. یعنی شما فکر کنید دور و بر 150 مایل مسیر پیاده روی و دوچرخه سواری اینجا داره. این بی‌دلیل نیست که این مردم خودشونو رفرش میکنن، خودشونو برمیگردونن به زندگی و در واقع با این ورزش کردن باعث میشه که به هر حال شاداب باشن دیگه. یعنی رفتم تو فکر واقعا مردم برای چی اینجا اینجوریه. روزای آفتابیش هم هست. البته بخاطر روزای آفتابیش هم اصلا دپرس نیستن. یعنی از پیرترین آدم تا جوانترین میبینی همشون یه جوری اصلا انگاری خیلی پرتحرکن. چه جوری ممکنه که اینا اینقدر متوجه میشی که واقعا از اون داشته‌هاشون که طبیعته دارن خوب استفاده میکنن. خب دمتون گرم برای توضیحات مفصل و تجربیاتتون. حالا یه نکته دیگه هم کلا می‌خواستم بگم، کلا ما این چند روز لابلای کوههای راکی ماونتن بودیم. اصلا رودخونه کلرادو هم منشأش راکی ماونتنه که بعدش دیگه میره به 6 تا ایالت دیگه هم میرسه. بعد یه پارک ملی هم هست به اسم راکی ماونتن، یعنی جدا از اینکه کل این رشته کوه‌ها و این دور و بر همه جزء راکی ماونتن به حساب میاد، یه پارک ملی هم وجود داره. حالا دلیلش چیه که اون یه تیکه رو اومدن بستن کردن نشنال پارک راکی ماونتن نسبت به بقیه جاها؟ چی متمایزش کرده به نظرت؟ من فکر میکنم چون من اونجا رو چند بار رفتم دیدم، به خاطر اینکه واقعا انگاری کل کوهستان راکی که ما بهش میگیم راکی ماونتن همش در یک منطقهش جمع شده انگاری. حیات وحشش مثلا ما اونجا موس رو داریم، یعنی یک گوزنیه که خیلی بزرگه، یعنی از حد طبیعیش بزرگتره و گوزنا رو داریم، آهوها رو داریم و خیلی حیوانات اهلی یا وحشی دیگر ما داریم. به خاطر همین اونا اونجا متمرکزن. دریاچه‌های بالای کوه، صخره‌های خیلی جذاب، رودخونه‌های وحشی که داخل این صخره‌ها در حال جریان پیدا کردنه. دریاچه‌ها خیلی زیباش می‌کنه، درختایی که همیشه سبزن اونجا و اینا همشون در یک جای به نام اون پارک جمع شدن و اینا این شهر رو جذاب کرده. که البته شهری که نزدیکش هست استس پارک هستش و واقعا زیبای این شهر کوچیک. امیدوارم بتونیم این شانس رو داشته باشیم که بتونیم بریم اونجا رو هم ببینیم واقعا. آره ببینیم در ادامه ولاگ. فقط مشکل اینجاست که امروز دیگه عملاً تا برگردیم دیگه تاریک شده. فردا هم روز کاریه، فقط یه چند ساعتی شاید بعد کار فرصت داشته باشیم بگردیم و بعدش باید بریم فرودگاه دیگه. پایان قسمت کلرادوی سفرمونه. نمیدونم برسیم یا نه، ولی اگرم نرسیدیم تو میانه همین صحبت‌ها شما یه سری تصویر ازش دیدین که امیدوارم لذت برده باشید. این نکته رو هم بگم که اگه کنجکاوین بیشتر راجع به کلرادو برنامه‌هایی که اینجا ایرانی‌ها دارن بدونی، خود علیرضا جون یا گروه تلگرامه. بله گروه تلگرام دارن که اونجا بین ایرانی‌ها همه برنامه‌ها و نمیدونم خبرها و دیگه چیا کلاً چی. والا هر به هر حال
خبررسانی هستش اونجا و حالا اونجا یه گروهی که تمام ایرانیایی که داخل کلرادو هستن هر سوالی داشته باشید در مورد با زندگی، کسب و کار یا هر چیز دیگه که بابتش میخواید اطلاع داشته باشید اونجا میتونید از ما سوال کنید و اونجا راحت‌تر میتونید به جواب سوالاتون برسید. لینک این کانال هم توی کپشن توی توضیحات همین ویدیو میذاریم که اونایی که میخوان بتونن استفاده کنن. رسیدیم به آخرین مقصدمون برای امشب. اومدیم پمپ بنزینی باکیز که معروفه به بزرگترین پمپ بنزینی کل دنیا. البته شعبه اصلیش توی تگزاسه ولی این شعبه‌ای هم که توی کلرادو زده تقریبا به همون بزرگیه. اونی که توی تگزاس 120 تا پمپ بنزین داره و اینجا 116 تا، یعنی 4 تا فقط کوچیک‌تره. در کل هم 1000 اسکوئر فیت کوچیک‌تر از اون اصل کاری است. اون در واقع 75000 فوت مربع ولی اینجا 74000 تا. بریم حالا داخلش رو ببینیم. این خیلی جالبه. اینجا فقط یه پمپ بنزین نیست، نگاه کن اصلا یه مغازه گنده داره، همه چی توش پیدا میکنی، شیر آدمیزاد تا خون مرغ از جون آدمیزاد تا شیر مرغ توش پیدا میکنی. چه باحاله این ماشین. قضیهش چیه؟ ماشین نمادین باکیز همینه. بچه‌ها خیلی تاکید داشتن که یکی از جذاب‌ترین قسمتاش، یکی از مهمترین جاذبه‌هاش دستشوییشه. درسته؟ 100%. می‌خوایم بریم ببینیم منظورشون چی بوده. بریم ببینیم. نگاه کن هر کدوم از این درها یه چراغ داره که بالاش میزنه که اشغاله یا نیست. ببین چقدر تمیزه. میگن که این دستشویی‌ها رو روزی 60 بار میان تمیز میکنن و دستمالاشو جایگزین میکنن. نگاه هیچ کثیفی توی این دستشویی‌ها نمیتونی پیدا کنی. این آقا هم الان اومد دوباره بره یکی از دستشویی‌ها رو تمیز کنه. واقعا یکی از تمیزترین دستشویی‌هایی که تو زندگیم دیدم. اصل قضیهش برای ما الان این قسمتشه. از صبح که صبحونه خوردیم تا الان هیچی نخوردیم و حسابی گشتمونه. اومدیم اینجا مشتی غذای تگزاسی بزنیم. اینجا هم چون شعبه اصلیش توی تگزاسه، اسم غذاخوریش هم نوشته تگزاس راونداپ. انواع غذاهای تگزاسی مثل بریسکت و اینا رو میشه اینجا گرفت و خورد. باربیکیوی تگزاسیه. این طرف هم حالا یه سری غذاهای دیگه داره، غذاهای مکزیکی و تکس مکس و اینا. یه سری غذای آماده هم این شکلی دارن. ببین چقدر جرکی گوشت خوش شده اینجا داره، از انواع و اقسام حیوونا و انواع و اقسام روش‌های آماده سازی. ببین حتی بوریتوی بریسکت داره، یعنی دیگه قشنگ خود غذای تکس مکسه، ترکیب مکزیکی و تگزاسی. بچه‌ها حسابی محو این شیرینی‌ها شدن. ما داریم کلی از این شیرینی‌های خوشمزه‌شو بگیریم. تا الان تایگر پیناتش از همش خوشمزه‌تر بود با میلکش. بعد دیگه 4 تا هم بگیریم 2 تا مجانی بوده. دستش در نکنه. 4 تا گرفتیم حالا مونده 2 تا مجانی همونه چی بگیریم. اینجا کلا همه چی برند خودشونه. یعنی الان اینجا رو نگاه کنی، تمام این شیرینی‌ها که همینجا تولید میشه، اسم عکس برندش هم بالاش زده. هر چیز دیگه ای هم که اینجا میتونی بخری برند خودشه. اینم از شیرینی‌های فاج ما، از هر طعمش تقریبا یه دونه برداشتیم ولی این تایگرش خیلی خوشمزه بود. تایگر پیناتش بود. من که همون چند تا تیکه سمپلی که بهم داد واقعا برام کافی بود. شیرینی خیلی اهلش نیستم ولی اومدم از این سوسیسا برداشتم و خیارشور که بچه‌ها شیرینی میزنن. به عنوان دسر من اینو بخورم. این از این ساندویچ‌ها بود که ما الان گرفتیم و قراره بخوریم. صبح روز آخرمونه توی این سفر کلرادومون و اومدیم بام
دنور توی سرمای ناجوان مردانه‌ای که داریم میلرزیم. خیلی یخه ها. خدا باد داره میاد به خاطر باده. برو تو برو یکم برای بچه‌ها فیلم میگیرم. آره خیلی یخه باد صبحش، اصلا یه چیز عجیبیه ها. دما استخونم یخ زد. آخ بدو من الان میام. از این بالا میتونیم کل دنور و هومه رو ببینیم. البته مرکز شهرش یکم دورتره، زوم 8 باید بکنم روش. اونجا قسمت آسمون خراشاش خیلی قسمت وسیعی نیست، میبینین که مرکز شهر به نسبت کوچولویه و بقیه شهر به نسبت تخته. جالبی این چشمانداز اینه که همزمان میتونی چشمانداز داشته باشی به راکی ماونتن، به رشته کوههای راکی. حتی تو ماشینمون هم یکی از این برگای پاییزی وارد شد. ببین چقدر همینجوری برگ داره تو هوا پرواز میکنه. دیگه آخرین روزای برگای پاییزیتونه با این بادی که داره میاد، همش دیگه داره میریزه. هفته دیگه صبرانه. بچه‌ها میگن برف تو راه، از ایالت بالایی داره میاد. بالای اینجا میشه چی؟ مونتانا؟ ما فقط شهرشو میشه شایان. فکر کنم وایومینگ بعد از وایومینگ داره برف میاد اینجا. حالا اومدیم بوتانیک گاردن دنور که یکی از معروف ترین بوتانیک گاردن هست. میگن اینجا خیلی قشنگه نسبت به بقیه باغای بوتانیک شهرهای دیگه. پنبه است. 2 هفته دیگه هالووینه. ممکنه شما این ویدیو رو بعد هالووین ببینین ولی اینجا تزیینات هالووینی داره. مخصوصا هم خوابوندنش به خاطر اینکه باد شدید نیادش بندازتش روی اون شیشه ها. اون قسمت ساختمانی که می‌بینی قسمت استواییشه که ما نتونستیم بریم ببینیم به خاطر بادش، چون خیلی شیشه‌ایه و ممکنه باد هر لحظه بزنه شیشه رو مثلا بشکنه. برای همین میگم برای سیفتی و ایمنی آدما اینجا رو فعلا میبندن. اینم احتمالاً برای همین گذاشتن خوابیده که نیفته رو شیشه. هرس نشه تو شیشه. بعد از ما نصف قیمت میگرفتن. هم قسمت استواییش بسته است، هم اسکلتاش خوابونده است. آره در کل هم اینجا ورودی $16 نفری. آره. قسمت داخلی بازه. مطمئنی میرسه به همونجا؟ امیدوارم. حالا بریم ببینیم. خواستم بگم اینجا مثل خیلی جاهای دیگه خیلی از خرافاتی ها میان آرزو میکنن و سکه هاشون رو میندازن توی آب. الان دوست عزیزمون داره دوباره سکه میندازه. میتونی $10 یا $5 بدید. قابل شمار هم نداره. آرزوتون برآورده میشه. یه دونه آرزو بردار بنداز میشه. Hi, can I help you with anything? Okay, this is a private area for volunteers. I'm so sorry. اینجا دارن کدو تنبل سوراخ میکنن برای برنامه هالووین. یه کارگاه. همشون به صورت خودجوش دارن کدو سوراخ میکنن. خودجوش منظور داوطلبانه بود. داوطلبانه خودجوش. همه رنگای پاییزی کنار هم توی یه درخت. مزدک شناور در فصل پاییز. نه جالبه، نوکشو نمیدونم سرشو اینا همه به فصل پاییز اینجا میخوره. بچه بیان زیر سایه این درخته بشینیم. ما خیلی گنده تر از این درخته میتونیم باشیم. حالا وارد قسمت بونسای ها میشین. درختای خیلی کوچولو که در واقع ژاپنی ان این درختا. مینیاتوری ان. خیلی هم گرونه قیمتشون. اینا درختاییه که توی آمازونه ها.
در ضمن اگه از این ایالت خیلی خوشتون اومد و دوست دارین که سرمایه گذاری کنید یا حتی موو کنید به این ایالت، دوست عزیزم ریال استیت ایجنت هم هستن که راه ارتباطیشون رو براتون توی توضیحات همین ولاگ میذاریم. کلا هم قیمت خونه اینجا خیلی متنوع، از $500,000 شروع میشه به بالا. اگه یادتون باشه اوایل ولاگ بردیمتون یه سری منشن‌های خیلی خوشگل کلرادو هم نشونتون دادیم که تمامش رو میتونید از طریق دوستای عزیزمون اپلای کنید، چه برای سرمایه‌گذاری چه برای زندگی. خب علیرضا جان، اطلاعات دیگه‌ای هستش که بخواید بدین؟ می‌خواستم اینو بگم که من بیشتر از 10 ساله که تو این ایالت زندگی می‌کنم. امیدوارم که هر شرایطی که دارید اینجا ما بتونیم براتون به راحتی مهیا کنیم و اینجا خیلی راحت ما میتونیم برای شما اون مسکن رویاییتون رو براتون فراهم کنیم. اینجا حالا قیمتشون هم ایشون گفتن از $500,000 هستش به بالا و البته آپارتمان‌هایی هستش که بتونید یه ذره از این قیمت هم پایین‌تر تهیه‌اش کنیم. ولی خوشحال میشیم بیایید اینجا، ما حتما شما رو به بهترین آرزوهاتون اینجا میرسیم. اینجا رو قشنگ تونل تارنکبوت درست کردن برای هالووین. بادمجون نیست که افتاده خیلی له و لورده و پشمرده است، ولی اینا قشنگه. اینا روحن یا مترسکن؟ ترکیب شده. آقای رضا این خونه رو نذاشتی برای فروش؟ حالا این خونه برای خود همین بوتانیک گاردنه و مثلا ما مقابل چیزشو نداریم، قدرتشو نداریم بپوشیم، ولی اگه مشتری پیدا بشه که چرا که نه. پول خوبی بدن. همه چی رو میفروشن. حالا داریم از داونتاون دنور عبور میکنیم، همینجوری گذری گفتیم بیام این سیویک سنتر معروفش هم ببینیم با این قسمتی که ساختمونا هستن. اینجا کپیتول هیل ساختمون دولتی، ساختمون مجلسشونه. نمیدونم چه کلیسای عظیمیه. این کلیسای جامع اسمش هست کاتدرال باسیلیکا آف د ایماکولت کانسپشن. این کلیسا رو ما نمیایم زیاد چون اسمش خیلی طولانیه. به این کپیتول هیل میگن روح قدیمی شهر، جایی که تاریخ و زندگی شهری به هم دیگه میرسه. حالا اومدیم دفتر گوگل توی شهر بولدر کلرادو. این شهر بولدر همونطور که گفتیم قبلا شهر دانشجوییشه، بهترین دانشگاه ایالت اینجاست و خب همچنین خیلی از شرکت‌ها مثل گوگل اینجا شعبه زدن چون که خیلی محیط آکادمیکیه. حالا میریم فعلا دفتر رو ببینیم، یکم من باید کار کنم یه چند ساعتی و حالا بعدش میریم خود شهر بولدر رو هم ببینیم. دیگه یکی از آخرین کارهاییه که وقت داریم انجام بدیم قبل از اینکه بریم فرودگاه. اگه این ساختمون عظیم گوگل هم دوست داشتین، خوب پول بدین میتونین از ایشون بخرین. آره با پول میشه هر چی رو خرید. چون ما میتونیم مهمون ببریم توی هر دفتری که میریم، دیگه این دفعه گفتیم با بچه‌ها بیایم اینجا. بچه‌ها بجاشون رو گرفتیم، کارتای مهمانشون رو. اینم تم آفیس اینجا، حیات وحشش رو اومده نشون داده و دیگه اینجا چه خبره؟ این چیز نیویورک هم گذاشته مجسمه آزادی. پابلیک مارکت دارین بچه‌ها؟ مجسمه آزادی هم دارین تو بولدر؟ ما اینجا امروز پلاس شدیم، به خاطر همین بهمون میگن گوگل پلاس چون اینجا ساختمون گوگله. آره دیگه، ما الان گوگل پلاسی. تو گوگل پلاسی. بعدیم طبقه 4 رستورانش اینجاست. قسمتش که همبرگر داره. بریم اول بالکنش رو ببینیم چه منظره باحالی داشت. اینجا منظره خوبی از شهر بولدر رو داریم، چون کلا بولدر استیلش همین مدلیه دیگه، خیلی ساختمون بلند و اینا نداره مثل دنور.
این بر فقط همبرگر داشت رستورانش، گفتیم بریم رستوران اون یکی ساختمون رو ببینیم. آه چه باحال. Welcome to colorful Colorado. اینم پلی که بین دوتا ساختمون زدن با همچین منظره قشنگی. این ور غذاش مفصل تره، بادمجون داره، گل کلم داره، مرغ سوخاری داره، میگو داره. اینجا هم مایکرو کیچنشه، آشپزخونه‌ای که میتونی بیای خودت برای خودت قهوه و تنقلات و نقل و نبات برداری. کلی آجیل ماجیل داره و دستگاه قهوه ساز. حالا هم رسیدیم به کافی بارش. اینجا جاییه که میتونی بیای قهوه سفارش بدی و برات درست میکنن. فقط هم معمولا تا ساعت 4 بازه اینا. خوب کیف میکنین تو گوگل. چه چیزای عجیب غریبه با نمکی میذارن توی شرکتتون. خیلی لابی اون یکی ساختمون است که از پل هوایی اومدیم. ستاپ تو انجام دادی؟ آره دیگه، امروز از اینجا قراره کار کنم. اینم از کار هنری علیرضا. ببین چی درست کرد. میره داخل عمق چشای طرف میشه. دورکاری میکنه ما فلگ و بستی اومدیم داونتاون مرکز شهر بولدر. آره بولدر. بریم ببینیم چجوریه. شهر دانشجویی کلرادو. یه روز معمولی تو بولدری که اصلا معمولی نیست. بریم ببینیم این شهر دانشجوییتون چی داره برای نمایش دادن. اینجا مرکز شهر بولدره در قلب ایالت کلرادو. به خاطر فضای دوست داشتنی و حال و هوای هنری و طبیعت زیباش معروفه. واژه بولدر در واقع به معنای صخره یا سنگ بزرگه و حالا چجوری اسمش رو انتخاب کردن؟ به خاطر اینکه وقتی مهاجرات توی قرن 19 به این منطقه اومدن، اطرافش پر از سنگ‌های بزرگ و صخره‌های طبیعی بوده که از کوههای راکی پایین اومده بودن. به خاطر همینم اسم رودخونه اصلی این منطقه رو گذاشتن بولدر کریک و بعداً شهری که کنار این رودخونه شکل گرفت و اسمش گذاشتن بولدر سیتی که یعنی شهر سنگ یا شهری که تخت سنگ بزرگ توشه، ولی بعدها دیگه اون سیتیش حذف شد و دیگه فقط بهش میگن بولدر و در واقع اشاره به محیط سنگی و کوهستانی اطراف شهر داره. کلی هم سنگای بزرگ داخل همین میدون گذاشتن و پر از کافه و گالریای هنری و خیابونای پر جنب و جوشه و حدود 70-80% رستوران‌ها و کافه‌های این محل هم همشون محلیه، یعنی شعبه رستوران‌های بزرگتر و اینا نیستش. برای همین وقتی که میایین اینجا میتونین خیلی حال و هوای محلیشو حس کنین. اینجا خیابون پرل بولدره، مثل داونتاون، یعنی مرکز شهر بولدره. مرکز شهر بولدر. خیابون اصلیش اسمش پرل استریته. ما الان توی پرل استریت. پر از کافه ها و فروشگاه ها و مغازه ها و بارا و جای جذاب و دیدنیه. بولدر به معنی سنگه و این سنگه رو برای همین اینجا گذاشته. در واقع سنگ نماد شهره. اینجا هم قلب شهر بولدر. به به چه قلبی. چه قلبی میتپه، خوب میتپه. قلبش سنگی میتپه. سنگی داره. و همه جاش هم سنگیه دیگه. ببینی اینجا هم حتی یه دونه راهرو داره، راهروی سنگی طور. همه جا هم سنگ گذاشتن. اینجا نماد آره اسم شهره. قیمتا رو ببین. اینجا دیگه آف خورده، اینا همه $12 شده. کلا لباسای خوبی هم داره دیگه، از $25 و $35 و اینا داره. از اون طرفم که جلوی دریاش بود. گفتیم بیایم سوڤنیراشو ببینیم، سوغاتیاش به چه شکله، قیمتاش. اینم باحاله، بزرگ نمیشه کلرادو. اینا مثلا یه قیمتی بخوایم ببینیم، اینا مثلا $50. اینا هم قشنگه. ولی رنگش خیلی بده، میره. اینجا دانشگاه CU بولدره، یعنی کلرادو یونیورسیتی.
sun's going down. داریم با دوستای عزیزمون علیرضا و آصفه خدافظی میکنیم. بچه‌ها دمتون گرم. امیدوارم لذت برده باشید. بیشتر از اینا میشد بمونید ولی دیگه باید برید به شهرهای دیگه برسید. واقعا حتما منتظریم. مرسی از شما، چقدر زحمت کشیدین، چقدر لطف کردین، چقدر محبت، واقعا دمتون گرم. خیلی بهمون خوش گذشت. ما همینطور واقعا لذت. ادامه سفر با همون نیستیم واقعا. من تو سفرهای دیگه باهاتون سفرهای بعدی هم بچینیم همه با هم بریم. حتما خوش میگذره. چی از این بهتر؟ چی از این بهتر واقعا. پس تا سفر بعدی بدرود. بای بای، خداحافظ. بریم وارد بزرگترین فرودگاه آمریکا بشیم. البته دومین بزرگترین تو کل دنیا بعد از عربستان. بعد از فرودگاه کینگ فهد عربستان. اینجا خیلی جالبه از نظر مساحتی، نه از نظر تعداد پرواز. بزرگترین فرودگاه آمریکا و دومین تو دنیاست، در حالی که اصلا احتیاجی نداره انقدر بزرگ باشه. به خاطر همین کلی تئوری توطئه در موردش درست کردن و اینم خودش نکته خیلی جالبیه در مورد این فرودگاه. یه سریا میگن اصلا معلوم نیست چه کاسه زیر نیم کاسه است، زیر زمین چی کارا دارن میکنن. بعضیا میگن یه سری نمیدونم فعالیت‌های عجیب غریب مشکوک نظامی دارن میکنن زیرش. بعضیا میگن نمیدونم پایگاه شیطان پرستاست. اون اسبی که جلوی در فرودگاه بود ما خیلی گذری فقط دیدیمش، حالا یه سری تصویر واضح‌تر هم ازش میذاریم. اون اسبه که میگن چرا باید یه اسب آبی با چشمای قرمز جلوی فرودگاه باشه، این حتما یه نماد شیطان پرستی چیزیه. اصلا کلی داستانای عجیب و غریب به این فرودگاه نسبت میدن. نگاه کن اصلا از معماریش هم میشه فهمید. نگاه اینجا یه سری لوله هایی هستش که قشنگ آدما میتونن از روش رد شن و ببینی یه حالت بالکنی هم حتی داره. آره دیگه به هر حال باید بفهمیم زیر این همه ساخت و ساز ببینیم چیه. این آقای عجب لباس خوشگلی. رئیس چیزا بود. رئیس شیطان پرست. Nobody knows we're hanging on a mill. خیلی الکی بزرگه فرودگاهش واقعا. قطارش خالیه قشنگ. یعنی بی خود نیست میگن فرودگاهایی که با این اندازه میریم این همه قطار داره پر میشه. Stars shine. Well, the folks gathered around. بعد از حدود 3 ساعت تأخیر پرواز کردیم به سن آنتونیوی تگزاس و دیگه قرار ماجراهامون رو از اینجا توی تگزاس ادامه بدیم. از اینجا به بعد دیگه بقیه مسیر رو قرار زمینی با ماشین بریم. فقط همین یه تیکه بود که از یه ایالت به ایالت دیگه پرواز کردیم و ادامه مسیر میریم برای یه سفر زمینی یا رود تریپ توی ایالت‌های جنوبی آمریکا. با ما در ادامه مسیر همراه باشید. اگه تا الان سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب رو همین الان بزن تا ادامه ولاگ‌های ایالت گردیمون توی آمریکا رو از دست ندید. تا ولاگ بعد بدرود. Stars shine.